اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یک داستانی بسیار سبق آموز در خدمت شما عرض کنم که یک تندور والا بود. گرش یک مرد فقیر مایا کالایشی کونه مایا مگمر نان بدی. وقتی تندور والا میگنه که کالایش بسیار کونه است شیرنان نمیده. دمزو پیش تندور دکان زی تندور والا یک نفر دیگه ساده بود. او ایر میگنه که آدمی غریب یا امو عابدی است، عبادت گزار بسیار معروف است. تندور والا میگه آیا تو ایر شناختی؟ میگه نه. میگه کی بود؟ میگه ای امو عابد است که عبادت خدا را مونه. تندور والا گفت او ما خو ایر گرویدیزی است و ما بسیار ایر خوش دارم. دنبال زی عابد مورم میگه مرد شاگردی خو قبول کو. عابد میگه نه، ما در شاگردی خو تو را قبول نمونم. این اگر تو مرد شاگردی خو قبول کنی ما امروز امشو تمامی گلی والا را محله والا را غریب و امیر تمام را کسته ما نان مفت میدم. عابد کسته قبول مونه. وقت قبول مونه بعد از او تندور والا از عابد پرسان مونه که دوزخ یعنی قیامی به جهنم یعنی چی؟ عابد بسیار عجیب گپ میزنه، بسیار سبق آموز و عمیق گپ میزنه. مگه دوزخ یعنی که انسان باید برای بندگان خدا و برای بنده خدا راضی بودوی بنده خدا امشو تمام گلی والا را نان بیده، لیکن برای رضای خدا یکو کار نکنه. تو برای رضای از ما که ما تو را در شاگردی قبول کنیم تمام محله را نان دادی، لیکن برای رضای خدا تو چقدر مردم را کمک کردی، تو چقدر مردم را خدمت کردی، فقیر افراد را نان دادی. واقعا زنی من معاشیزمو ناجوری و مصیبت شهرت طلبی، ریاکاری، برای مردم کار کدو نشان دادو چقدر زیاد است. مو باید توجه کنیم به طرف کارهای خو که آیا برای خدا مو کار انجام میدی یا نمیدی. چند فیصد کار از مو برای خدا است. پروردگار عالم توفیق بده که مو برای خدا کار کنی. لمحه به لمحه باید برای خدا کسته کار کنی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.